شب دل رسوای ما دارد هوای کربلا، گویا محرم آمده، گویا محرم آمده. یا ابا عبدالله تکلیف ما رو حالا روشن کن، با ما چی کار میخوای بکنی؟ یه دهه دیگه میخوایم مهمان شما باشیم. در کوچه ها در تکیه ها برپا شده بزم عذاب. یه آدابی رو بگم پدرایی که پسر کوچولو دارید یا پسر کوچولو دارن تو فامیلتون، دختر کوچولو دارن تو مهمونی، میگن زود اینم سوال نکنین خب نمره فلان درس چنده، بگو خب ممکنه نمرش کم باشه خجالت بکشه، مهمونی که این سوالو نمیکنن که. اینها که کجا؟ کرم حسین و فاطمه کجا؟ یا ابا عبدالله شما میخوای من بپرسی نماز تو اول وقت خوندی نمره نمازت چنده؟ نمیپرسی که من مهمانم. میگن نپرسید بچه سرفکنده میشه، بذارید خاطره خوشی از مهمونی توش باشه. اصلا و ابدا امام حسین نمره کسی رو بپرسه؟ ابدا. تاج سرت ما را مرانی از درت، ای آسمان تاج سرت ما را مرانی. برید مهمون امام حسین بشید، یک کسی هم نمره ازتون سوال کنه، امام حسین میگه چی کارش داری؟ حتما درسش خوبه بچه‌م. خب چه خبر؟ اینجوری ما امام حسین اینجوری میشناسیم. یا ابا عبدالله، یا ابا عبدالله این دهه محرم دیگه ما رو قبول کن. به حق زهرا مادرت، به حق زهرا از غافل جا ماندم، در کار دل واماندم، از غافل